آیفون کوچیکه تو دل برو، آیفون 13 مینی، اونم نه هر رنگی. پوروداکت یا قرمز که به نظر میرسه امسال برخلاف پارسال باید قرمز خیلی خوش رنگی داشته باشیم. شایعه شده که امسال شاید آخرین سال ارائه آیفون مینی باشه. آیفون مینی پارسال به خاطر یه سری ایرادات مخصوصا باتری زیاد آیفون جذابی نبود، ولی به نظر میرسه امسال اپل ارتقاهای ریزی رو لحاظ کرده که به آیفون مینی جون دوباره ببخشه. سلام، من وفا هستم. به تک بکس و یه مینی ویدیو آنباکس دیگه خوش اومدین. همونقدر که آیفون پرو مکس به خاطر سایز خاصش طرفدارهای خاصی داره، آیفون مینی هم از طرف دیگه به خاطر کوچیک بودنش خاصه. محبوبیتش فقط واسه راحتیش تو دست، تو جیب جا شدنش، نقلی بودنش نیست، واسه اینه که کامل عملکرد و دوربین‌های یه گوشه پرچمدار رو داره. پس بیایید با هم این گوشه نقلی و جذاب رو باز بکنیم که شاید آخرین باری باشه که یه آیفون مینی رو آنباکس می‌کنیم. حتما یادتون باشه که کانال تک بکس رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم فعال کنید که کلی ویدیو جذاب دیگه تو راهه. ویدیو رو هم لایک کنید و یه قلب قرمز واسه این آیفون 13 مینی پوروداکت ما هم بذارین تو کامنت ها که به ما خیلی انرژی میدین. ممنونم ازتون، دمتون خیلی گرم. همین اول کاری جعبه رو که نگاه میکنی رنگش دلی میبره. بازم به رنگ آیفون 13 پرو، صورتی آیفون 13 که اصلا چنگی به دل نمیزد. همین الان اگه ویدیو آنباکسینگشون رو ندیدی از لینک بالای صفحه یا توضیحات یه سر به این ویدیوها بزن. مرسی ازتون. برگردیم به این قرمز زیبا. ولی این رنگ انگار قراره خیلی جذاب باشه. اپل که همینجوریش جعبه ها رو کوچیک‌تر کرده، اما دیگه جعبه مینی خیلی خیلی نقلی و کوچیکه. نسبت به جعبه‌های پارسال هیچ تفاوتی حس نمیشه و عملاً همون سایز و رنگه. یه جعبه سفید که نشونه از پرو نبودن گوشیه و تنها تفاوتی که دیده میشه نحوه چینش دوربین هاست که این بار به شکل کج و ضربدریه. همونجوری هم که رنگ روی جعبه پیداست، این گوشی قرمزه. روی خود جعبه که فقط عکس گوشی جدیدمون رو داریم. بغلای جعبه آیفون به یه رنگ آلبالویی براق و بالا و پایینم سیب قرمز براق اپل چشم نوازی میکنه. پشت جعبه هم که چیز خاصی دیده نمیشه به جز این دوتا زبونه برای باز کردن در جعبه. تو سری 13 این زبونه ها جایگزین بسته‌بندی پلاستیکی قدیمی شدن که با این تغییر دیگه از هیچ چیز پلاستیکی برای جعبه‌های آیفون استفاده نشده. نحوه پلم بودن جعبه هم به نوبه خودش جالبه. با کشیدن و باز کردن این زبونه ها در جعبه که یه جورایی به زیر جعبه چسبیده و پلمپ باز میشه. از نزدیکتر هم نشونتون میدم که حتما موقع خرید بدونید که گوشی شما قبلا باز شده یا نه. نوع. خب جعبه رو هم که بررسی کردیم، همون تیپیکال همیشگی اپل بود، اما بیاین دیگه خیلی لفتش ندیم و جعبه رو بازش کنیم که من خودم خیلی ذوق دارم ببینم این رنگ قرمز چه شکلیه. بذارید فسقلی رو هم بیارم که تولد پرنده قرمز انگری برد رو از تخم و کوی شکلش هم ببینه. وای عجب رنگی، یه قرمز پررنگ و عمیق که یه جورایی آلبالویی میزنه. خیلی قشنگتر و جذابتر از اون چیزیه که فکرشو میکردم. با اینکه میدونم قراره کلی جای انگوش روش بمونه، ولی واقعا پشت براق به این رنگ خیلی میاد. فریم دور گوشی هم دقیقاً همون رنگ قرمز آلبالویی قشنگ به شکل ماته که روی هم رفته یه جذابیت خیلی خاص و جالبی به این گوشی میده. کاور روی اسکرین هم بکنین. واقعا تو دست گرفتن این گوشی خیلی باحاله. این روزا گوشی کوچیک تو دست گرفتن یه حس جالبی داره، چون همه گوشی‌ها بزرگ شدن و حسشون کاملا متفاوته، اما این گوشی یه گوشی جمع و جور و راحته. البته شما قدرت و امکانات رو فدای راحتی نمی‌کنید، چون این گوشی همه چیزایی که بقیه آیفون 13 ها دارن رو داره. اول از همه معلومه که دوربیناش مثل بقیه خیلی قویه. اصلا شما به این لنزای بزرگ نگاه بنداز، تو این سایز حتی بزرگتر هم به نظر میرسن. اما بذارین قبل از اینکه بیایم درباره گوشی حرف بزنیم محتوای جعبه رو خالی کنیم. مثل همیشه یک کابل شارژر USB-C به لایتنینگ داریم.
اما پاکت دیزاین بای اپل این کالیفرنیا این سری یکم متفاوته. این لبه قرمز رنگ داره بهمون چشمک میزنه، اونم به خاطر این لیبل پوروداکت داخلشه. این تفکیک واسه اینه که اپل قسمتی از فروش هر محصول پوروداکت رو به خیریه‌ها، مؤسسات مبارزه با HIV یا ایدز ارائه میده. حتی رنگ این لیبل هم جذابه. به غیر از این همه چیز متعارف بقیه آیفون هاست. سوزن سیم کارت، کاغذ بازی‌ها و یه مینی استیکر اپل رو داریم. میگم مینی استیکر چون سایزش از اون چیزی که تو جعبه آیفون 13 پرو مکس و 13 پرو و آیفون 13 معمولیه کوچیک‌تره. چیز دیگه هم تو جعبه نیست. پس بریم سراغ اصل کاری. تا گوشی روشن میشه یه نگاهی به دور و برش میندازیم. همه چیز همون همیشگیه. پایین پورت لایتنینگ رو داریم و اسپیکرها. سمت راست دکمه پاور، بالا بیابون برهوت. سمت چپ دکمه فیزیکی سایلنت و زنگ، دکمه های والیوم و اسلات سیم کارت رو داریم. پشت گوشی 2 تا نکته بیشتر نداره. رنگ قرمز جذابشه که خیلی خوش رنگ تره، حتی از رنگ قرمزهای سال پیش. پس دیگه برای گفتن چیزی باقی نمیذاره. باکس دوربین ها هم که چیدمانش عوض شده. خیلی جالبه که اپل تونسته فقط با عوض کردن چیدمان دوربین ها تکنولوژی سنسور شیفت OIS رو که پارسال فقط برای پرو مکس بود با اون شاسی قولی که داشت روی آیفون 13 مینی با این شاسی کوچیکش ارائه بده. مزیت دیگه‌ش هم اینه که تو سلفی های تو آسانسوری میشه به همه نشون داد که آیفون 13 دارین و جدید در این آیفون تو دستتونه. خوش آمدگوی اولشو که وقتی گوشی رو روشن می‌کنی و به چند تا زبون بهت سلام میده رو خیلی دوست دارم. راه اندازیش مثل بقیه آیفون های دیگه است، واسه همینم من دیگه اینجا تک تک مراحل رو دقیق مرور نمی‌کنم و ازش رد میشم. به آیفون خوش آمدید. درسته که این صفحه نمایش 54 اینچی از همه آیفون ها کوچیک‌تره، ولی از نظر کیفیت تصویر هیچی کم نداره. رنگ‌ها زنده و دقیق و خوش کیفیت هستن. با اینکه ناچ آیفون تو سری 13 20% کوچیک‌تر شده، ولی هنوز تو آیفون 13 مینی خیلی بیشتر از بقیه آیفون ها تو چشم میزنه. نرخ تازه سازی صفحه نمایش آیفون 13 مینی مثل آیفون 13 هنوز 60 هرتزیه، ولی با این حال به لطف هماهنگی فوق‌العاده سخت افزار و نرم افزار انحصاری اپل همه چی خیلی اسموت و روونه. اما این گوشی عجب خوش دسته. شاید برای گیمرها گزینه مناسبی نباشه، ولی برای کسایی که استفاده معمولی از گوشی دارن و دنبال عملکرد و دوربین در سطح یک گوشی پرچم دارن عالیه. یه ذره ضخامت و وزنش نسبت به پارسال بیشتره، ولی ارزشش رو داره، چون اپل با این کار در اصل باتری بزرگتری رو توش گذاشته که امید میره بزرگترین نقطه ضعف آیفون های مینی پارسال رو برطرف کرده باشه. اپل خودش گفته عمر باتری آیفون 13 مینی 1.5 ساعت بیشتر شده. حالا باید تست بشه و ببینیم واقعا در عمل این ادعا جوابه یا نه. ولی طبق اون چیزی که همین چند وقته از آیفون های 13 دیده شده به نظر میرسه که میتونیم امیدوار باشیم. این آیفون 13 مینی قرمز خشمگین و پر جذابه. مثل بقیه آیفون های 13 تراشه A15 بایونیک جدید اپل رو تو قلب خودش داره که طبق معمول اپل امسال هم تراشش رو قوی تر و بهینه تر کرده و همین بهینه تر بودن A15 بایونیک در کنار حجم باتری بیشتر از عواملی هستن که امید داشتن عمر باتری بهتر رو برای آیفون 13 مینی زنده کردن. با حضور تراشه A15 بایونیک مسلماً آیفون 13 مینی هم تمام قابلیت‌های نرم افزاری خفن دوربین‌های آیفون 13 ها رو داره. سخت افزار خود دوربین‌هاش هم ارتقا داشتن و هر دو تا لنزش هم بهتر شدن. برای خود من اینکه تونستن سنسور شیفت OIS رو روی همچین شاسی به این کوچیکی بیارن خیلی جالبه. محض یادآوری اشاره کنم که سنسور شیفت OIS همون قابلیتیه که موقع حرکت خود سنسور دوربین جابجا میشه که لرزش رو بگیره. تکنولوژی که تا قبل از آیفون 12 پرو مکس فقط روی دوربین‌های حرفه‌ای بود و حالا اپل داشتنش رو روی یک گوشی به این کوچیک هم ممکن کرده. راجع به قابلیت‌های جدید نرم افزاری آیفون‌های 13 پرو تو ویدیوی پرو مکس و پرو آیفون معمولی کامل صحبت کردیم، ولی بازم اینجا اشاره می‌کنم که اگر کسی اون ویدیوها رو ندیده چیزی از قلم نیفته. کلیت منوی دوربین ها همون منوی دوربین آیفون همیشگیه. 2 تا مورد جدید وجود داره.
تو قسمت فوتو اگه این فلش رو بزنید یا به بالا سوایپ کنید این زیر منو براتون باز میشه که این آیکون چند لایه جدیده که در اصل همون آپشن فوتوگرافیک استایله که 4 تا استایل مختلف برای عکاسی بهتون میده که تنظیمات هر کدومش رو میشه تغییر داد. ریچ کانتراست برای بالا بردن عمق سیاهی و سفیدی، وایبرنت برای رنگ‌های غلیظ‌تر، وارم برای درجه رنگ‌های گرمتر و کول برای رنگ‌های سرده. اینو بگم که این مدها فیلتر روی عکس نیستن. هر کدوم از این استایل‌ها نحوهی که سنسورها داده رو دریافت و پردازش میکنه تحت تاثیر قرار میده و نتیجه کار خیلی متفاوت‌تر از چیزیه که تو پست پروداکشن یا بعد از ثبت عکس موقع ادیت میشه انجام داد. گزینه بعدی که به منوی دوربین اضافه شده سینماتیک موده که انگار همون ویدیو پورترست با این تفاوت که خودش به صورت اتوماتیک نسبت به حرکت‌های داخل کادر میتونه فوکوس رو روی سوژه‌های داخل تصویر تغییر بده. شاید ویدیو پورترت چیزی باشه که قبلا تو گوشی‌های اندرویدی دیده باشیم، ولی این تغییر فوکوس سینمایی چیزی نیست که تا حالا روی یک گوشی دیده شده باشه. در خصوص کیفیت و دقت عملکردش تو ویدیوی بررسی نظر خودمون رو میدیم، اما کلا چیز جالبی به نظر میاد. تو نگاه اولیه به آیفون 13 مینی خوش رنگ آلبالویمون بیشتر از این چیزی نمیشه گفت. شما دوست دارین تو ویدیوی بررسی به چیا بپردازیم؟ نظر و سوالاتتون رو برامون تو کامنت ها بنویسین. اگر این ویدیو رو دوست داشتین یه لایک کنید و برای دوستاتون هم بفرستین. امیدوارم لحظاتتون مثل آیفون 13 مینی ما سرزنده و گرم باشه. اینجا تک بکسه و تا یه ویدیوی دیگه بدرود.